سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی اعلام شده که عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی در فاصله کوتاهی پیش از رایزنی‌های شنبه با آمریکایی‌ها به روسیه سفر خواهد کرد. سفری که بقایی مدعی شده از قبل برنامه‌ریزی شده بود، اما در جریان اون درباره موضوعات مختلف از جمله گفتگوهای احتمالی با آمریکا هم رایزنی‌هایی صورت خواهد گرفت. همین هفته فکر می‌کنم، البته این نکته که عرض می‌کنم یک سفر از قبل برنامه‌ریزی شده هست. آقای دکتر عراقچی به مسکو خواهند داشت در اواخر همین هفته. تاکید می‌کنم یک سفر از قبل برنامه‌ریزی شده بود، ولی غالباً از این فرصت استفاده خواهد شد برای گفتگو در مورد آخرین تحولات مرتبط با گفتگوهای مسقط. همین امروز تصاویری از دیدار کاظم غریب‌آبادی معاون حقوقی و بین‌المللی وزیر خارجه نظام که در مذاکرات عمان حضور داشته با ورشنین واسیلوویچ معاون وزیر امور خارجه روسیه منتشر شده. مکان این دیدار محل وزارت امور خارجه روسیه اعلام شد. برای بررسی بیشتر این خبر محمود ابطحی تحلیلگر سیاسی در اینجا همراه ما هستند. جناب ابطحی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امروز. دقیقاً قبل از اینکه عباس عراقچی مقابل نمایندگان دولت ترامپ قرار بگیره به روسیه سفر میکنه، این نشان از چی داره؟ ببینید، خب جمهوری اسلامی به شدت منزوی است در فضای سیاسی بین‌المللی و خب این فشار بسیار سنگینی رو بهش وارد میکنه، مخصوصاً در تمام طول این 40 و چند سال در واقع وجود جمهوری اسلامی چنین بوده، ولی اخیراً خیلی بیشتر هم شده در این دوره اخیر ترامپ و خود رابطه جمهوری اسلامی با اروپا هم که الان قدری سردتر شده بر سر همون مکانیزم ماشه، خب بسیار منزوی‌تر از همه شده و این بیش از همیشه جمهوری اسلامی رو به آغوش روسیه فرو میبره که یک عضو دائمی شورای امنیت سازمان ملل هم هست. از اون سو روسیه هم به خاطر شرایط منطقه و وضعیت مطلوبی رو که در واقع روسیه طلب میکنه، همین وضعیت فعلی است تقریبا و میخواد نفوذ داشته باشه. یعنی میخواد تغییراتی اگر در ایران به وجود بیاد که وضعیت رو در منطقه تغییر بده و به نفع روسیه نباشه، روسیه میخواد که بتونه کنترل و نفوذش رو حفظ بکنه از طریق حضور در این گفتگوها. اگر خاطرتون باشه ابتدا اصلا پیشنهاد داده بودن که این گفتگوها با وساطت و از طریق روسیه انجام بشه که امریکا نپذیرفت. حالا این به طور غیر مستقیم خودشون رو در واقع در میان این گفتگوها قرار میدن از طریق اینکه جمهوری اسلامی میگن مشورت و در واقع میره گزارش میده که چه اتفاقی افتاد و به نوعی با این رابطه‌ای که وجود داره میشه گفت که دستورالعمل هم میگیره، ولی به اون معنا نیست که روسیه هم کار زیادی ازش ساخته باشه. جناب ابطحی، از نگاه شما اساساً در شرایط این روزها روسیه میان ایران و آمریکا چه نقشی رو میتونه بازی کنه؟ همونجوری که گفتم روسیه خب منافع ملی خودش رو در منطقه کاملاً در تضاد با منافع ملی امریکا میبینه. روسیه یک منطقه رو میخواد که جمهوری اسلامی که با تهدیدایی که برای کشورهای همسایه وجود داشته باشه، که یک جمهوری اسلامی ضعیف ولی مضر برای منطقه. امریکا میخواد منطقه به یک صلح و آرامشی برسه. لذا اینکه روسیه چه میتونه بکنه، چه نقشی میتونه داشته باشه، یک مسئله دیگه است با توجه به شرایطی که خودش داره و رابطه‌ای که خودش الان با امریکا بر سر اوکراین داره و فشارهایی که بر روی خودش هست. ولی هر آنچه که میخواد، اگر بخوایم اطلاقاً خواستش مد نظر قرار بدیم، در تضاد با امریکاست، در تضاد با منافع ملی ایران هست، چون که بالاخره روسیه به صورت طبیعی رقیب ما هم هست. یعنی اونها صادرکننده انرژی، نفت، گاز هستن و اینها همون دارایی‌های ما هم هست. اگر نقشی بتونه ایفا بکنه قطعاً میتونه به ضرر ملت ایران باشه و در جهت حمایت از جمهوری اسلامی. ولی من واقعا نمیدونم که این نقش چقدر میتونه بزرگ باشه. فکر نمی کنم خیلی جایی داشته باشه برای اینکه بخواد نقش عمده‌ای رو بازی بکنه.
یک خبری آمده همین الان که دونالد ترامپ اعلام کرده که ایران میبایستی که از مفهوم سلاح هسته‌ای دست برداره و اونها نباید سلاح هسته‌ای داشته باشن. فکر میکنن دارن در واقع ما رو بازی میدن چون عادت کردن با آدم‌های احمق در این کشور طرف باشن. من میخواستم این پرسش رو از شما جناب ابطحی بپرسم که نظر شما درباره این اظهار نظر دونالد ترامپ چه هست؟ خب مشخصه که احتمالاً تیم ترامپ فریب نخورده دیگه، چون از اول تحلیل‌ها بر این بود که جمهوری اسلامی داره اتلاف وقت میکنه و از این شرایط میخواد فقط استفاده بکنه برای اینکه اون حملات نظامی که فکر میکنه تا جایی که میتونه به عقب بندازه و این قضیه رو به اصطلاح کش بده تا جایی که ممکن هست براش، برای اینکه به اون اهداف خودش برسه. چون اینکه جمهوری اسلامی هیچ وقت شفاف نبوده در واقع انگیزه اصلیش برای انرژی هسته‌ای برای دنیا تقریبا الان دیگه روشن شده. برای ما که بالاخره ناظر هستی معلوم بوده هزینه هایی که کرده اصلا در واقع اون توجیه اقتصادی رو نداره با دستاوردهایی که داشته، الا اینکه فقط بخواد بره به سمت سلاح هسته‌ای. و به نظر میاد که این اظهار نظر دونالد ترامپ داره نشون میده که اینها هم متوجه شدن و شاید فریب نخورن. میتونه در واقع یک تاکتیک نگوشیشن هم باشه، یک تاکتیک برای مذاکره هم باشه، ولی باید بیشتر بمونیم صبر کنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته تا روز شنبه. آقای محمود ابطحی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه